مرتد شدن کاتب وحی به سبب آنکه پرتو وحی بر او زد آن آیت را پیش از پیغامبر صلی الله علیه و آله بخواند گفت پس من هم محل وحیم. پیش از عثمان یکی نساخ بود کو به نسخ وحی جدی می نمود چون نبی از وحی فرمودی سبق او همان را وام نوشتی بر ورق پرتوب آن وحی بر وی تافتی او درون خیش حکمت یافتی عین آن حکمت بفرمودی رسول زینقدر گمراه شد آن بلفزول کانچه میگوید رسول مستنیر مرمرا هست آن حقیقت در ضمیر پرتو اندیشه زد بر رسول قهر حق آورد بر جانش نزول همز نساخی برآمد همز دین شد عدوی مصطفی و دین بکین مصطفی فرمود که گبر عنود چون سیاه گشتی اگر نور از تو بود گر تو ینبوع الهی بوده ای این چنین آب سیاه نکشوده ای تا که ناموسش به پیش این و آن نشکند بربست این او را دهان اندرون می سوختش همزین سبب توبه کردن می نیارسین عجب آه می کرد و نبودش آه سود چون در آمد تیغ و سر را در رو بود کرده حق ناموس را صدمن حدید ای بسا بسته به بند ناپدید کبر و کفر آنسان ببست آن راه را که نیارد کرد ظاهر آه را گفت اغلالن فهم به مقمهون نیست آن اغلال بر ما از برون خلفهم صدا فغشیناهم می نبیند بند را پیش و پس او رنگ صحرا دارد آن صدی که خواست او نمی داند که آن صد قضاست شاهد تو روی شاهد تو صد روی شاهد است شاهد تو صد روی شاهد است مرشد تو صد گفت مرشد است شاهد تو صد روی شاهد است مرشد تو صد گفت مرشد است ای بسا کفار را سودای دین بندشان ناموس و کبر آن و این بند پنهان لیک از آهن بتر بند آهن را کند پاره تبر بند آهن را توان کردن جدا بند غیبی را نداند کس دوا مرد را زنبور اگر نیشی زند طبع او آن لحظه بر دفعی تند زخم نیش اما چو از هستی توست غم قوی باشد نگردد درد سوست شرح این از سینه بیرون می جهد لیک می ترسم که نومیدی دهد نی مشو نومید و خود را شاد کن پیش آن فریاد رس فریاد کن که محب عف از ما عف کن ای طبیب رنج ناسور کهن عکس حکمت آن شقی را یاوه کرد خود مبین تا بر نیارد از تو گرد ای برادر بر تو حکمت جاریه است آن ز عبدال است و بر تو آوریه است گرچه در خود خانه نوری یافته است آن ز همسایه منور تافته است شکر کن قره مشو بینی مکن گوش دار و هیچ خود بینی مکن صد دریغ و درد کین آریتی
امتان را دور کرد از امتی. من غلام آن که او در هر رباط، خیش را واصل نداند بر سماط. بس رباطی که بباید ترک کرد، تا به مسکن در رسد یک روز مرد. گرچه آهن سرخ شد او سرخ نیست، پرتو عاریت آتش زنیست. گر شود پر نور روزن یا سرا، تو مدان روشن مگر خورشید را. هر در و دیوار گوید روشنم، پرتو غیری ندارم این منم. پس بگوید آفتاب ای نارشید، چون که من غارب شوم آید پدید. سبزه ها گویند ما سبز از خودیم، شاد و خندانیم و بس زیبا خدیم. فصل تابستان بگوید ای امم، خیش را بینید چون من بگذرم. تن همی نازد به خوبی و جمال، روح پنهان کرده فر و پر و بال. گویدش ای مزبله تو کیستی، یک دو روز از پرتو من زیستی. قنج و نازد می نگنجد در جهان، باش تا که من شوم از تو جهان. گرمدارانت تو را گوری کنند، طعمه موران و مارانت کنند. بینی از گند تو گیرد آن کسی، کو به پیش تو همی مردی بسی. پرتو روح است نطق و چشم و گوش، پرتو آتش بود در آب جوش. آنچنان که پرتو جان بر تن است، پرتو ابدال بر جان من است. جان جان چون واو کشد پا را ز جان، جان چنان گردد که بی جان تن بدان. سر از آن رو می نهم من بر زمین، تا گواه من بود در روز دین. یوم دین که زلزلت زلزالها، این زمین باشد گواه حالها. کو تحدث جهره و اخبارها، در سخن آید زمین و خاره ها. فلسفی منکر شود در فکر و زن، گو برو سر را بران دیوار زن. نطق آب و نطق خاک و نطق گل، هست محسوس حواس اهل دل. فلسفی کو منکر حنانه است، از حواس اولیا بیگانه است. گوید او که پرتو سودای خلق، بس خیالات آورد در راوی خلق. بلکه عکس آن فساد و کفر او، این خیال منکری را زد بر او. فلسفی مردیو را منکر شود، در همان دم سخره دیوی بود. گر ندیدی دیو را خود را ببین، بی جنون نبود کبودی بر جبین. هر کرا در دل شک و پیشانی است، در جهان او فلسفی پنهانی است. می نماید اعتقاد و گاه گاه، آن رگ فلسف کند رویش سیاه. الحذر ای مؤمنان کان در شماست، در شما بس عالم بی منتهاست. جمله 72 ملت در تو است، وه که روزی آن برآورد از تو دست. هر که او را برگ آن ایمان بود، همچو برگ از بیم این لرزان بود. بر بلیس و دیو از آن خندیده ای، که تو خود را نیک مردم دیده ای. چون کند جان باژگونه پوستین، چند واویلا برآید زهل دین. بر دکان هر زرنما خندان شده است، زان که سنگ امتحان پنهان شده است. پرده ای ستار از ما بر مگیر،
باش اندر امتحان ما مجیر، قلب پهلو می زند با ضرب شب، انتظار روز می دارد ذهب، با زبان حال زر گوید که باش، ای مزور تا براید روز فاش، صد هزاران سال ابلیس لعین بود زبدال و امیر المؤمنین. پنجه زد با آدم از نازی که داشت، گشت رسوا همچو سرگین وقت چاشت.